سلام دوستان، اومدیم با قسمت دوم آموزش Nest.js. بحث توضیح ساختار پروژه و پوشه هاش. خیلی سریع و خلاصه میگم که تایم ویدیو بالا نره. توی Nest.js اون بیس استراکچرش یک مینیفیکیشن خاص کوچیکی داره. اول از همه فایلای روت رو توضیح بدم. مهمترین فایلی که اینجا داریم یکی از مهمترین فایل پکیج جیسون هست که دارید میبینید، راجع به اسم پروژه و حالا تنظیمات نودمونه، کلا پروژه نود جی اسی مونه، دپندنسی ها، تنظیمات جستی که خودت پیش‌فرض خود نست جی اس ساخته، دپندنسی ها که همیش 5 تا بیشتر نیستن و یه سری تنظیمات دیفالت. خب این راجع به استراکچرشه. خب با دستور استارت پروژه استارت میشه، با دستور استارت دف این رو حالت دو دوستان، کلا در از این سه تا حالت و حالت پراد برای مدر حالت پروداکشن. لینت رو داریم که کلا پروداکشن از نود استفاده میکنه، عملیات لینت کردن روی این فایل ها، تست که با جسته و حالا تنظیمات دیگهش. بعدا به تفصیل اینا همه رو تک تک بررسی میکنیم. بحث پکیج لاکه که هیچ وقت از پروژهتون پاک نکنید. تنظیمات انگار اینکه پکیجتون بر چه اساس و از کدوم ریجیستری نصب شدن تو این قرار میگیره و ورژنشون. بحث ریدمی رو داریم که بی ارزش ترین، که البته در این حال فوق العاده مهمه. در عین بی ارزش بودن از نظر انگار بار فنی ارتباطی با سایر فایل ها، فوق العاده از نظر معنوی و راهنمایی کمک میکنه به پروژه و بهتره که حتما ریدمی خوبی برای پروژهتون بنویسید. TS کانفیگ که انگار تنظیمات تایپ اسکریپتتونه که اینجا رو حالت بیلد و اینم که تنظیمات کلیه که این ورزش اکستند شده. نست CLI رو داریم که تنظیمات اصلی نست داخل این قرار میگیره. فوق العاده فایل مهمی، اصلا شوخی بردار نیست، جدیش باید گرفت. خیلی ها این فایل رو درست و خوب نمیشناسن. تنظیمات اصلی پروژهتونه، البته که یه بار درست تنظیمش کنید تقریبا دیگه خیلی کم پیش میاد نیاز به تغییر داشته باشه. پرتیر خب مکمل ESLint. اگر شما بخواید از HTML CSS استفاده کنید خیلی کمکتون میکنه که من اینجا استفاده نمیکنم. فایل گیت ایگنور رو داریم برای ایگنور کردن یه سری فایل برای ارسال روی گیت. ESLint رو داریم برای اینکه که کداتون رو مرتب کنه، که البته پرتیر رو صورت کلی و کوچولو این کار انجام میده، ولی ESLint خیلی خفن تره. ارورا و حتی سینتکساتون هم توانایی فیکس کردن داره. قسمت اصلی فایل پوش نود ماژولز که ماژول های نود جی اس نصب شده قرار میگیره و اما پوش SRC و تست. مهمترین پوش اینجا پوش SRCه که قراره تمام فایلاتون داخلش قرار بگیره. مین میشه انتری فایلتون. تو اپلیکیشن های جاوا، سی شارپ، سی پلاس پلاس دقت کرده باشید همیشه یه مینی داریم که اون مین اجرا کننده است. نود جی اس از مین تی اس برای این کار استفاده میکنه که من اگه اینجا پکیج جیسون هم باز کنم میبینید هر رو پرادش هم اولویتش فایل مینه. مین ما اپلیکیشن نست جی اسی رو کریت میکنه و بعد پورت 3000 لیسن میکنه به صورت پیش‌فرض و این فانکشن اجرا نمیشه، در نهایت تو این خط رانش میکنه. فایل نست مین تی اس میاد از اپ ماژول استفاده میکنه. فایل اپ ماژول. پس ما یه چیز متوجه میشیم، اپ ماژول ما یه ماژول خیلی خاصیه، ماژول اپلیکیشن ماست و فوق العاده مهمه. اینا تمام تنظیمات دیفالت نست جی اس من عوض نکردم. اینجا یه قسمت داریم کنترلر و سرویس یا یک پرووایدری به اسم اپ سرویس. خب این قضیه رو در نظر بگیرید که پرووایدر سرویس ها نوعی پرووایدر هستن داخل نست جی اس. تعریفاش بعد میگم. اپ کنترلر داریم که اپ کنترلر ما دیفالتشه که مثلا یه گت هلو برای ما ساخته. بعد اینجا میگه که آقا جان مثلا روتش هر چیزی میتونه باشه به صورت پیش‌فرض اسلشه. خب ما اینجا داریم که ریترن میکنه از اپ سرویس گت هلو رو میریم داخل گت هلو و به این طرف یه تکست فرستاده. خب این چجوری از کلاس اپ سرویس استفاده کرده بدون اینکه نیو ازش بگیره بعد توضیح میدیم. و در نهایت یه فایل اسپک برای یونیت تستا که اینجا میبینیم یه تست براش نوشته should return hello world که بعد حتما to be باشه با hello world. این ورم hello world رو داره ریترن میکنه. فایل های تست هم خیلی خوراک ایتو تستان که همینجا هم نوشته برای اینکه شما بتونید تمام انگار اون سناریو اند تو اندتون، انگار اون کاربر نهایی با سرورتون میخواد تعامل کنه در نهایت قرار چه ریزالتی رو بگیره، کامل میتونید سناریو رو ایمپلمنت کنید و تست بگیرید
و مطمئن بشید که کار برنامهتون داره درست انجام می شود یا نه. در کل این ساختار کلی پروژه های Nest.js بود، استراکچر خام خودش. قطعا این قرار دستخوش تغییراتی بشه و یه سری تغییراتی روش بدیم و اونها رو بهتون توضیح میدم در آینده و با هم میسازیم. سپاسگزارم، مراقب خودتون باشید تا قسمت بعد. خدا نگهدار.